فکر میکنی اینجوری باشه؟ پسر من داره خارج درس میخونه. میخوام با اون ازدواج کنه. اما اون گفته بود که توی شرکت عموش یه پسری هست. بازم همون دروغ. با اینکه هممون خیلی تلاش کردیم اما نتونستیم دروغ گفتنشو کنار بذاریم، با وجود این همه ناز و توجه و محبت و دروغ؟ آره دروغ. ببین وقتی کسی به دزدی عادت داشته باشه، حتی اگه میلیاردرم باشه، بازم نمیتونه عادت دزدیشو کنار بذاره. و نه تنها دروغ، بلکه حرفای اشتباه، کارای دغل‌بازی. چهره مظلوم داره مگه نه؟ مشکل همینجاست. پس اگه اون دختر خیلی بدیه، چرا میخواین اونو عروستون کنی؟